بریم سراغ آقای سهراب چمنارا. ایشون مهندس الکتریک هستن، الکتریسیتی ها، و کارهای جالبی کردن توی کشور هندوستان، همین آمریکا و اینها. آقا خیلی تاریک اونجا، شما در تاریکی نشستید چرا؟ اوکی من بله دوستان عزیز، با آقای چمنارا هستیم و این آقای چمنارا اگر ویدیوهاشون نگاه کنید میبینید که چگونه اون مهندس بودن خودشون رو در این کار ویدیویی به اصطلاح انجام دادن. چون بعضی از ماها فکر کنیم باید بریم مهندس بشیم، یه میز صندلی بدن به همون، بشیم رئیس کارخونه، بشیم رئیس شرکت، در صورتی که نه، شما اگه مهندس باشی یه نفر شما رو استخدام کنه که عذر میخوام این حرف رو میزنم، ولی یه جایی رو تمیز کنی، اولین کاری که فکر میکنی من چجوری اینجا رو تمیز کنم که خاک کمتر بشه، چجوری اینجا رو، یعنی مهندسی حساب هندسه و ریاضیات رو میاری داخلش. آقای چمنارا امروز ما میخوایم با شما به قول معروف بیاران چه داری این آقای چمنارا همیشه برای من میگه بیاران چه داری ز مردی و زور. قربان شما دوست ما هستی، ما هیچ وقت به اصطلاح نمیخوایم قدرت نمایی کنیم، تنها چیزی که هست نمیدونم برخورد اندیشه درسته یا چالش به اصطلاح دانسته های همدیگه بهتر باشه. ما میخوایم از شما یاد بگیریم. خب توی یاد گرفتن خیلی وقتا شده وقتی من معلمی دارم که زیاد بلده، من چون نمیدونم مغزم گنجایش نداره، یه چیزایی که اون میگه میگم نه آه این درست نیست. اونایی معلمای خوبی هستن که با صبر و حوصله وای میسن تا اون دانش آموز، اون نفری که داره یاد میگیره بگه آها من اون روز این رو نمیدونستم. من در رابطه با کتاب شاهنامه و مقدس بودنش هنوز سر حرف خودم هستم. خیلی از دوستان به من پریدن بابت اینکه آقای چمنارا یه کار به این قشنگی انجام داده، شما چرا اینجوری؟ میگم بابا یادتون باشه شما به خاطر من آقای چمنارا رو امروز میشناسید، ولی به خاطر اونی که وایساد از رو کتاب این خوند که خب اون نوشته اونم خوند چیزی یاد نگرفتید. امروز همین ماجرای آقای بابک هروی، بله کتاب نوشته، سرنوشتش نوشته، ولی اون سوالی که من میکنم به چالش میکشم هست. حالا بگید دو تا موضوع داریم امروز میخوام درباره صحبت کنیم. یکی قانون اساسی، یک نوشته ای رو از دکتر واحدی برای شما فرستادم، گرفتید یا نه؟ آقای واحدی که صحبتی در مورد آقای موسویان کرده بود؟ نه نه نه، درباره فخرآور قانون اساسی همین چند لحظه پیش تو برنامه. بله همه اینو توی همین صحبت ما خواهد بود. بسیار اجازه میدید که سوال اولتان در مورد مقدس بودن شاهنامه رو قربان من میکروفون رو در اختیار شما میذارم، این شما و این هم بینندگان تلویزیون مردم بفرمایید. بله از من با سلام و درود، یعنی ما یعنی سلام که همون چیز همیشگی است و درود هم یعنی آفرین که حالا سلام و درود میگه، من این کردم عادت خودم، میگم با سلام و درود که به کسی نه بر بخوره و همه جوانبم گفته باشه. عرض کنم در مورد این که اولین بار که کتاب شاهنامه رو من چاپ کردم منتشر کردیم، اسمش گذاشته بودیم گفتار شورانگیز فردوسی. بعدن در چاپ دومش که آقای بیژن خلیلی شرکت کتاب اینه چاپ کردن و به اصطلاح یه خورده رنگ و روی بهش دادن، من برخوردم به یک تعریفی از اسپینوزا. اسپینوزا هم که معرف حضورتان از یک فیلسوف دوران روشنگری اروپا است که تمام فیلسوفای اون موقع همه میگن دین ما دین اسپینوزاست. اسپینوزا یک تعریف کوچیکی ازش خواندم و اون این که علت این که اصلا ما به کتابهای دینی میگیم مقدس اینه که شما رو به دو چیز راهنمایی میکنه، نیکی و عدالت. آقا تا اینه گفت من فهمیدم که آقا واقعا کتابی که میشود اسمش مقدس گذاشت، البته همه کتاب ها مقدسن، تورات مقدسه، انجیل مقدسه، قرآن مقدسه، کتاب بودا مقدسه برای اون افرادی که واقعا بهش معتقدن، من جمله شاهنامه مقدسه چون شماره به نیکی و عدالت راهنمایی میکنه.
آقای سربی، تنها شما نیستید که این ایراده گرفتید، استاد شاهنامه، یعنی الان جناب دوستخواه در استرالیا یک شاهنامه شناس و اوستا شناس و به اصطلاح زرتشت شناس هستند که نامشان توی نامها هست و ایشان به من ایراد و ما دو تا مقاله ایشان در بررسی کتاب آقای روشنگر چند سال پیش ایشان دلایل خودش نوشت و من هم دلایل خودم نوشتم و دلیل من همین است که عرض کردم. به طور خلاصه شاهنامه کتابی است که شما را به نیکی و عدالت دعوت میکنه. شما در پایان تمام داستان شاهان میبینید که وقتی که سلطنت در حالت زندگی خودشان که پیر میشن به فرزندشان واگذار میکنند، البته چند صفحه شعر هست ولی خلاصش این که فرزندشان به نیکی و عدالت دعوت میکنند. لذا بر اساس تعریف اسپینوزا ما اسم اینه گذاشتیم شاهنامه کتاب مقدس ایرانیان. حالا البته استدلال آقای دوستخواه از این بابت بود که شاهنامه اصلا احتیاجی نداره شما رنگ و بوی دین به این بدین، در حالی که منظور من از مقدس خواندن این نیست که شما شاهنامه رو بذارید رو تاقچه و مثل قرآنی که به اصطلاح در دست ما ایرانی ها هست هیچ وقت راشم باز نمی کنیم، فقط وقتی میریم مسافرت از زیرش رد میشیم و نمیدونم یه قرآن کوچیکی تو که میذاریم تو جیبمان که مثلا قرآن از ما حفاظت بکنه، این مقدسی است که اونها میدن. نه، شاهنامه کتابی است که باید بخونید و تا زمانی که شما شاهنامه رو نخوانده باشید ما همین بحثار ادامه میدیم. به همین دلیل من آمدم شاهنامه رو خلاصه کردم، شاهنامه‌ای که 2000 صفحه است تبدیلش کردم به 300 صفحه و گفتمم که آقا شما اگر 18 ساعت وقت صرف کنید و شاهنامه رو بخونید از زیر و بمش آشنایی پیدا میکنید که حتی میتونید برید به مصاف آقای بهرام مشیری در مورد شاهنامه. این تعدید اول ما بود در مورد مقدس بودنش. حالا این دوباره تکرار مکررات بود ولی بنده در خدمت شما هستم که اگر سوالی دارید مطرح بفرمایید تا با هم جواب بدید. شما که مطالعه کردید نوشته‌های دیگران رو، اروپایی‌ها، آمریکایی‌ها، اینها، آیا اینا کتابی دارن به غیر از کتاب‌های مذهبی ولی اسم مقدس روش باشه؟ نه، سیکرت باشه. نه کتاب های بسیار عالی و آموزنده هست، هیچ کدام هیچ وقت کتاب مقدس نداره. چون ما الان مشکلی که داریم واقعا نمیدونم اینه چه جوابی بدم بهتون، ولی جواب سوال شما به همینه که عرض کردم. نه، من کتاب خارجی ندیدم که اسمش مقدس گذاشته باشن. ولی شاهنامه چون همه چیزه. بسیار ممنون. به قول دوستان بعضیا به من میگن تو باید وکیل میشدی یا دادستان میشدی، من دیگه حرفی ندارم در این مورد. یعنی شما به قول من چی میگن سوال و اینها تموم. دوستان فکر کنید که ما تنها کشوری هستیم که یه دوستمون یه کتابی رو که خوبه میاره این رو با اسم مقدس گذاشتن روش، تازه همون ترسی رو که من و شما از قرآن داشتیم بالای تاخچه باشه نمیدونم نیفته برگش پاره نشه اینها به این کتاب، در صورت که اگه اینو به نظر من یه کتاب معمولی کنید، رایج کنید که توی مدرسه ها بخونیم، مثل کتاب های شکسپیر و اینا که اصلا به بچه ها هومورک میدن که برید بخونید خیلی بهتره. بذارید کتاب رایج نه کتاب مقدس. ممنونم، این قسمت رو میذاریم که دوستان مثلا درسته. من میخوام تو حرفتون بفرم فرمایشتان درسته و عرض کردم کتاب به مدت 7 سال به نام شاهنامه گفتار شورانگیز فردوسی اسمش بود. خب همینطوری اتفاقا اسم خیلی هم قشنگیه، منتها ما بعدا اینه گذاشتیم گفتیم بهش کتاب مقدس ایرانیان، به کوچیکمون بالا نوشتیم شاهنامه فردوسی. حالا
آقای چمنارا، شما از آقای بیژن خلیلی صاحب و مدیر شرکت کتاب اسم بردی، این پیشنهاد ایشون نبوده به شما که این بنویسین؟ نه نه, نه دلیلی که میگم دوستان کلیمی از کتم در مورد اسپینوزا وقتی که من این را دیدم، وقت شما بگین کتاب مقدس، خب تمام 2 میلیارد مسیحی میگن بایبله، به ایرانی به مسلمان میگی میگن قرآنه. ما من از نظر من هم بایبل هم قرآن همه مقدس هستن، این هم مقدسه. چرا؟ چون شما رو به نیکی و عدالت دعوت میکنه، همین. نه دلیلی که پرسیدم گفتم که میدونید دوستان یهودی ما یک به اصطلاح چیز خاصی دارن در رابطه با یه چیزی رو داغ کردن و فروختن و پول در آوردن و اینها. گفتم شاید این شما مثلا الان ببین من برای شما فرستادم، نمیدونم دیدید یا نه، یه نفر یه عکسی رو نوشته که دوستان نگاه کنید، جشن پورین که دیگه به گواهی خود آقای بیبی نتانیاهو آمده گفته که ما اینا رو کشتیم ولی کافی نبود. ببینید ما آمدیم چیت بکنیم آقای نتانیاهو، من اتفاقا در کتاب 2020 سقوط حکومت اسلامی از این استفاده کردم، از کتاب استر استفاده کردم برای اتحاد بین ایرانیان و یهودیان. این نقطه عطفی است برای این که یهودی ها و ایرانی ها با هم از زمان استر که به زمان خشایارشا برمی کرده با هم یک ملت بودن، مثل ما و ارمنی ها، مثل ما و نمیدونم هر کسی، افغان ها، اینها همه با هم بودیم، همه جز ایران بزرگ بودیم. منتها آقای نتانیاهو آمده فرمان هومانه که گفته آقا برین یهودی ها رو بکشیم، اونه در آورده که گفته آقا نگاه کن اینا از اون موقع میخواستن ما رو بکشن، در حالی که نیامده دستور خشایارشاه اونجا چیز بکنه که آقا خشایارشاه دستور داد که آقا از خودتان دفاع کنید، بنابراین یه جنگی در میگیره و یهودی هم در همون حالتی بید. حالت یهودی ها در ایران باستان درست مثل همین یهودی هاست در آمریکا الان، اگر میخواید تجسمی از اون موقع داشته باشید، یعنی بچه تشابه ما ایرانی ها و آمریکایی ها در همین تاریخ گذشته ماست و تاریخ الان اونا. یهودی ها در آمریکا نگاه کنید الان همه چیز دست یهودی هاست، به خاطر که اینا مردمان زیرکی هستن، مردمان فهمیده هستن، بنابراین مطبوعات دستشونه، نمیدونم تلویزیون ها دستشونه، صنایع دستشونه، کنگره 6 میلیون یهودی هستن، نصف بیشتر کنگره یهودیه، متوجه هستید؟ اون موقع در ایران اینطوری بوده، یهودی ها به اصطلاح همه کاره دربار و گرداننده مردم و بانک داشتن، نمیدونم مردم بوده از ایشان بوده، بنابراین یه آقای مثل هامان وزیرش خشایارشاه ناراحت میشه که مردخای بهش تعظیم نمی کنه و میره یه دستور میگیره که آقا این یهودی ها همه ضد ایرانی هستن و باید همه شونه کشت. این بله فرمان هامان بوده. بعد خشایارشا دستور عکس چه میده؟ چرا؟ چون استر همسرش بوده، همسرش یهودیش بوده. البته همسر یهودی بوده که هیچ وقت نگفته بوده من یهودیم، یعنی دوستان یهودی یکی دیگه از چیزاشون به غیر از زیرک بودن دروغ گفتنه. اینم نیست، به خاطر اینکه همونطوری که امروز شما یه افرادی میبینید آقای فلانی یهودی، ما نمیدونستیم، چون در آمریکا طبق قانون اساسی شما حق ندارید از کسی بپرسید آقا شما چه مذهبی دارید. شما عبدی که اینه که خیلی ها، من دارم بهتون میگم واقعا تعجب آور بود برای من، من در یو او پی کار میکردم، معرف 20-25 سال پیش میزنم و یه بار خب به طرف یو او پی و اولا میخواستم برم انگلستان. یو او پی چیه؟ یو او پی اون شرکت نفتی بود که من کار میکردم وقتی آمدم آمریکا 25 سال پیش. میخواستم برم، بعد سکرتر از من گفتم که من ویزای انگلستان ندارم. گفت نه مسئله نیست، شما آمریکایی هست که احتیاج. گفتم نه آخه من آمریکایی نیستم، من ایرانی هستم. گفت
سکرتر من نمیدونست که من ایرانیم، چون در اینجا رسم نیست از یارو سوال کرد که تو یهودی هستی، مسلمان هستی، مسیحی هستی، مگه یارو خودش تظاهر بکنه. این وضعیت یهودی هم اینطوریه در آمریکا. حالا دارم فکر میکنم ما داریم یه خورده میریم توی مسائل. نه شما اگه گذاشته بودی من اینو تموم میکردم خوب بود. شما گفتی میخوام بپرم تو حرفت، گفتیم خب بپر، اب نداره. ببینید اون عکسی که درست کردن میگه ما ایرانی ها، اسرائیلیه میاد میگه ما جشن پوریمه به خاطر اینکه ایرانی ها رو کشتیم جشن میگیریم، بعد از اون ورم میگه 29 اکتبر هفتم آبان ما به خاطر اینکه کوروش اومده ماها رو آزاد کرده جشن میگیریم، بعد میگه ما ایرانی بیچاره و نادان هر دوشو جشن میگیریم. آخه این چه ملتیه که نمیفهمه تاریخش چیه؟ الان ما در یک چیز سوء تفاهم بزرگ هستیم و اینا همش نتیجه این مسائل داخلی ماست، مسائل سیاسی ماست، همچین چیزی نیست. عرض کنم که این جشن بروم همین اواخر با این آمدن نتانیاهو و الان شما میبینید که آقای ترامپ میره در عربستان این برنامه ها رو چیز میکنه، همش از تروری سوال میکنه، همه بهش میگن بابا جان تو یک نفر ایرانی یا یک نفر عراقی یا یک نفر سوریه در این 20 سال گذشته که از 9/11 شروع شده تو بگو که آقا اینا از اینجا آمدن. در مورد این برنامه همش میگه رفته اعراب بر علیه ایران متحد کرده که امروز قطر یک کرکی توشان ایجاد کرد. نه اینطوری نیست، میگم شرایط اینطوری شده. الان اگر که این آقای نتانیاهو نبود یه نخست وزیر دیگری داشتن مثل شیمون پرزی، کسی که طرفدارای ایران بود و اینها، همچین برداشت های از جشن پورام نمیشد. اینا تبلیغات و ببینید وقتی اونا میگن ما باید بیان بگیم، ولی تا 10 سال پیش که بنده سیزده به در میرفتم از مردمم فیلم میگرفتم، گزارش تهیه میکردم میآوردم، برای که روزی بود که فکر میکردیم ایرانی ها شادن. بعدن که اونا شروع کردن کتاب استر و آورد تقدیم کرد با آقای اوباما، گفت ما اون موقع کارمون رو تموم نکردیم، این بار کار رو تموم میکنیم، وظیفه من و شماست که به ایرانی ها بگیم هشدار باشی، وظیفه من و شماست که به ایرانی ها بگیم تاریخ اگر 5000 سال یا 6000 ساله که شروع کرده نوشتنش رو، ولی تاریخ ما 10000 12000 سال قدمت داره و نباید گول این دوستان یهودی رو بخوریم که به ما میگن 2500 سال، اونم از روزی که کورش آمده ما رو آزاد کرده. یهودی کدام یهودی ها هستن؟ یهودی ها هستن که طرفدارای نتانیاهو هستن، یک سری آلترا ارتودوکس نمیدونم طرفدارای آقای چمنارا، دوست عزیز من آقای شجاع الدین شفا که با افتخار میاد، یا دیگری که با افتخار میاد حتی تاریخ ایران رو عوض میکنه، یکی نیست که به اینها بگه خب مرد دانا تو که میخواستی یک انقلابی در تاریخ ایران کنی برد میگردوندی، چرا نرفتی نمیدونم از اولین حکومت، چرا اومدی از 2500، چرا 5000 سالش یه دفعه حذف کردی؟ اینا اثر گذاشته، اینا پول دادن، اینا خرج کردن. و شما خیلی قشنگ گفتید اون کلمه ای رو که من دنبالش میگشتم، کلمه زیرک بودن و باهوش بودن این دوستان یهودی هست. دوستان برید کتاب این هیتلر رو بخونید ببینید که اینها چه کار کردن که بیچاره هیتلر، حالا اگه ما هم یقمون نگیرن مثل این احمدی نژاد، که بیچاره هیتلری که نماینده مردم بود مجبور شد این بلا رو سر کلیمیای دیگه هم بیاره. برید ببینید اون موقع این یهودی ها چه کار میکردن، چه برو بیایی، چه سوء استفاده میکردن. حالا هیتلر و کوروش و فردوسی رو فعلا بذاریم استراحت کنن، همونجوری که شاه گفتن آسوده به خواب تا ما که ما بیداریم، بیایم تو یکی دو هفته گذشته. اولا شما که اینقدر از آقای فخرآور به عنوان یک جوان برومند دفاع میکنید، چرا در کنگره ایشون شرکت نکردید؟ عرض کنم حضور اولت، بله ایشان، من به ایشانم گفتم، البته من آقای فخرآور نمیشناختم، میخواستم اینطوری الان این برنامه رو شروع کنم، هرچند 20 دقیقش گذشته ما نیم ساعت دیگه وقت داریم.
من آخرین ویدیویی که در مورد اندیشکده قانون اساسی تهیه کردم مال اول می، ماه اول می بود، یک ماه و پنج شش روز پیشه. وقتی این ویدیو رو درست کردم، آموزگار من، دوست من به من گفت که آقا تو دیگه اصلا حرف نزن دیگه در مورد قانون اساسی و ارکانش، چون هرچی حرف میخواستی بزنی تو آخرین ویدیوت گفتی، شما هم گذاشتیدش در فیسبوک مردم هست، در آرشیو همه هست، توی قانون داد ارکم از این آخر حرف ما حدودا دوم سوم چیز ما دیدیم شروع کردن ملت یا آقای به نام فخرآور معرفی کردن که آقای فخرآور نمیدونم فلان و یکی اسامی مختلف هم براش گذاشتن من جمله جناب عالی. و من چون جود ایمیل لیست خیلی ها هستم، دیدم آقا شروع میکنن به فحاشی کردن که یه بابای پیدا شده میخواد بره کنگره در مورد قانون اساسی ایران صحبت کنه. ما اینترست پیدا کردیم که آقای آقا کیه، سرچ کردیم دیدیم آقای فخرآور یه مصاحبهش با آقای مسعود صدر گوش دادیم، دیدیم که بابا این حرفی میزنه که ما 20 سال پیش ساید و 20 سال پیش، بعد متوجه شدیم که ایشان 40 سالشه. اون موقعی که ما در مورد قانون اساسی صحبت میکردیم ایشان شاید مؤسسه تو دبیرستان بود. بعد آقا فحاشی به ایشان شروع شد، ما در ایمیل و همون 100 تا 200 تا ایمیلی که داشتم گفتم آقا شما میخواین برید رژیم سرنگون بکنید، جناب پهلوی طلب آقای نمیدونم فلانی و اینا، برید بکنید. یه نفرم بلند شده حرفی که ما زدیم توی کنگره همبستگی آقای نصر اصفهانی و ما را به اصطلاح بیرونمان کردید از اونجا، گفتیم آقا در مورد قانون اساسی صحبت، نه نه آقا قانون اساسی را باید مجلس مؤسسان درست کنند و اصلا در مورد قانون اساسی هیچ که صحبت نکن. الحمدلله ما بعد از 10 سال 12 سال که تو این اجتماعات حرف از قانون اساسی میزنیم، بله مردم در مورد 8 سال پیش یکی از این کتاب هایی که الان خدمت شما هست، قانون اساسی راه نجات ایران در روشنای تاریخ، شما نگاه کنید اون آخرش، من 8 سال پیش مال جنبش سبزه که اینهای قانون اساسی نوشتن اونجا گذاشتم. بعدش در مورد قانون اساسی با خود شما صحبت کردم که یه دفعه ما رو گفتید که آقای تیمسار آریانپور هم گفتن اینشان همی قانون اساسی بفرمید. بعدش خب که از همه بهتر یه بابایم پیدا شد به نام استاد تمام قانون نویسان برای آقای دکتر نصر احمدی، قانون اساسی جمهوری دیگه با آقای دکتر نصر احمدی آنچنان ما رفیق شدیم که وقتی با هم صحبت میکردیم میگفتیم آقا من تو درسته حالا یه 5-6 ماه هم دیگه رو میشناسیم، ولی ما مثل که 50 سال هم دیگه رو از بچگی میشناختیم، با هم گردوبازی میکردیم و نمیدونم فلان و اینا. البته من نمیدونم چه اتفاقی افتاد، واقعا برای منم یه میستریه که یک دفعه ایشان از من قطع کرد، یا بهش گفتن آقا این با جمهوری اسلامی کار میکنه، یه عده بهش گفتن نه آقا این با CIA، یه عده ممکنه گفته باشن این با موساد کار میکنه. حتی حرفا مردم میزنن اون با. حالا من اساس فکری و کاریم اینه که گفتم راه نجات ایران در قانون اساسیه و یک وبسایتی درست کردم به نام قانون.org. نه اینکه خودم قانون اساسی نوشته باشم، قانون اساسی رو اونجا جمع کردم و از ملت میخوام بیان این قانون اساسی رو با هم مقایسه بکنم، همین، و بشینن در مورد قانون اساسی صحبت کنن. یه عده آمدن از این شاه الله‌ای، البته پهلوی طلب من میگم شاه، چون خودم هم شاه الله‌ای هستم، من آرزوم اینه که یه موقع شاه انتخابی ایران داشته باشه و به جای اسمش بزنیم رئیس جمهور، اسمش بزنیم شاه، مثل اسرائیل که الان رئیس جمهور داره، ما به یه شاه انتخابی داشته باشیم و نخست وزیر همه کارا باشه و پارلمان و فلان و بهمانی. حالا همه آمده میگه که نه بابا جان، من دارم به همین دوستان
پهلوی طلب ما میگم که آقا شما قانون اساسی مشروطه رو بگیرین و لغت شاه اعلیحضرت همایونی یا همیشه تبدیلش بکنید بنویسید ولی فقیه. بعد قانون اساسی جمهوری اسلامی با قانون اساسی مشروطه ولی فقیه مقایسه بکنید، میبینید که آقا اختیارات ولی فقیه در این حکومت دیکتاتوری جمهوری اسلامی بسیار بسیار محدودتر و کمتر و دموکراسی خیلی بهتر از مشروطه است. بنابراین ما احتیاج داریم در مورد قانون اساسی صحبت کنیم. حالا در یک همچین شرایطی اگر شما یک نفر پیدا شد به نام آقای فخرآور که بنده ایشانه یه ماه بیشتر یک دو ماه بیشتر نمیشناسم ایشانه، به ما آمد گفت، بعد من نگاه کردم دیدم که داره میخواد قانون اساسی جنبش سبز ببره اونجا به عنوان یک نمونه، فقط و فقط به ایشان پیشنهاد کردم که آقا اگر میری سخنرانی میکنی نگو قانون اساسی، بگو پیشنویس قانون اساسی، پیشنهاد پیشنویس قانون اساسی. ایشان فراموش کرده و گفته پیشنویس قانون اساسی. نه، اشتباه کردی، باید بگی پیشنهاد پیشنویس قانون اساسی. یعنی ما اینقدر باید توی جماعت داشته باشیم که اینها هی ایراد میگیرن که آقا قانون اساسی رو باید فقط مجلس مؤسسان، بابا ما آمدیم گفتیم آقای توده‌ای و آقای جبهه ملی و آقای سلطنت طلب، آقای مجاهد، آقای نمیدونم پان ایرانیست، مگه شما همه ایرانی هستید؟ بیاید ببینید در مورد چه قانون اساسی شما 6-7 گروه میتونید با هم توافق بکنید. بنابراین گفتیم یه پیشنهاد پیشنویس قانون اساسی بذارید جلوتان با هم توافق بکنید. باور کنید اگر اینا بیان قانون اساسی دکتر نصر احمدیه که البته حالا نمیدونم ایشان خوشش میاد یا بدش میاد که من اسمش میبرم، ولی خب به خاطری که بهترین قانون اساسی ایشان نوشته نتیجه 30 سال زحمتشه، بیان اینه با هم آیتم با آیتم میشه با هم بین هم توافق بکنن بگن آقا این پیشنهاد پیشنویس قانون اساسی که ما برای آینده ایران میخواییم. امروز اگر شما برید در ایران در میدان ولیعصر به شما آزادی بدن، یه چارپایم بهتان بدن، یه بلندی مثل مالبراچ انگلستان، برید اونجا بگید آقا میخوام در مورد قانون اساسی، از مردم بریشتان میخندن، میگه ای بابا دیوانه شده، ما باید داریم دنبال کار و زندگی ما، چون ملت دارن بدبختی میکشن تو فلاکت هست، حالا یارو آمده در اون قانون اساسی. قانون اساسی در ایران خریدار نخواهد داشت تا ما هویت از دست رفتمان دوباره به دست بیاریم. ارکان هویت ایرانی که باید در ایران زنده بشه که آماده پذیرش قانون اساسی بشه و در سال 2020 با شعار تغییر قانون اساسی بتونیم رژیم عوض بکنیم، عبارت چهار چیزه: یک، آموزه زرتشت، نه دین زرتشت، نه اوستا، فقط سه فرمانش. یعنی اگه ملت ایران دانستن بفهمن که آقا در نهاد ما حتی قبل از ورود آریایا به سرزمین این سرزمین ایران این سه فرمان زرتشت بوده، کوروش، شاهنامه، هر چی ما داریم همش از این سه فرمان زرتشته، حتی ده فرمان تورات، نمیدونم انجیل، همش روی این سه فرمان نوشته شد. این یه، این از زرتشت. دو، کوروش. کوروش فراموش کن که آقا این بنیانگذار شاهنشاه ایرانه، بزرگترین غلط آقای شجاع‌الدین شفا و شاهنشاه آریامهر کردن که تاریخ ما را کردن 2015. آقا از کوروش تنها چیزی که از ما باقی مانده داریوش به مراتب بزرگتر از کوروشه، داریوش کبیر. کم کم داریم به توافق میرسیم آقای چمنارا، کم کم داریم به توافق میرسیم. فقط من اجازه بدید، من ساکت شدم، چیزی نگفتم که دوستان بدونن اگر من نیام داخل مصاحبه شما دوستان پاسخگو نیستید. من از شما سوال کردم با این مهر و عشق و علاقه و
راهنمایی که به فخرآور کردید چرا در کنگره شرکت نکردید؟ به خاطر که آقا من این کاری که ایشان کرده من 20 سال پیش کردم. شما تازه کاری که ایشان کرده نصف کاری بوده که من کردم. بنابراین نه بهش گفتم نه بهش گفتم آقا من دنبالت هستم نمیتونم بیام با تا ویدیو. به خاطری که 20 سال پیش در سال 1377 من یک هیئت 20 نفری آمریکای 13 تا بزرگترین شرکت آمریکایی بردم ایران زمان اول. آقای چمنارا بذارید من اینقدر از شما تعریف میکنم میگم ایشون مهندس کارا رو ردیف انجام میده. این که خیلی بهتر بود شما بهش میگفتی پسر جوان من این 20 سال پیش این کارو کردم نتیجه نداده. نمیخواستم الان آخه خب ببین اشکال ما همینه دیگه. و شما ضمناً گفتید که من به دوستان میگم حالا چه فرقی میکنه به جای شاه بیان یکی رو انتخاب کنیم به عنوان رئیس جمهور ولی اسمش رو بذاریم شاه مثل اسرائیل. ببینید شما مثالایی که میزنید یه مقداری من رو شک میدارید. آره یه مقداری ما رو سر کار میذارید. من همین تا شما صحبت میکردید گوگل کردم که ببینم آیا کشوری هست که مردم پادشاهش رو انتخاب کنن. دیدم توی اتفاقا هست The king that people chose، یعنی توی چیزای همین دوستان کلیمی هست که گویا ساموئل یا توی چیز بوده که اون موقع اینجوری انتخاب میکرد. از هر که بخواهم اشکانیان اینطوری بودن. اشکانیان شاه انتخابی داشتن به همین دلیل امپراتوریشان 500 سال دوام آورد. خب من صحبتم با شما اینه و اصرارم اینه شما چرا اصرار دارید که چیزها رو عوض کنید؟ کتاب شاهنامه رو به جایی بنویسید کتاب خوب و بخونید و اینها بکنیش مقدس که جمهوری رو بکنید پادشاهی. آره اوکی آره ما رو سر کار گذاشتی. من برای شما این لینک رو فرستادم نوشته عرض میکردم گفتم 4 تا هویت داره. شما در مورد کوروش اشتباه ما اینه که همش از کوروش بود و شاه و شاهان و نمیدونم فلان و بخواب و ما بیداریم اینا، در حالی که از کوروش چیزی که باقی مانده لوحشه مگنکارتای انگلستان همش عمر 600-800 ساله. ببینید انگلیس ها چه افتخاری بهش میکنن، جشن میگیرن سالگرد مگنکارتا در انگلستان. ما باید بگیم آقا ما ملتی بودیم، ما ایرانیان ملتی بودیم که 2500 سال پیش یک چیزی به مراتب با ارزشتر از مگنکارتا داشتیم. برید این لوحره بخوانید ببینید چه نوشته، یا خواندن توراتیشه بخوانید، برید از کتاب عزرا ببینید لوحه کوروش چی نوشته، تو کتاب عزرا تورات هست، برید ترجمه فرانسویشه بخوانید، برید ترجمه پانتورکاشه بخوانید. اونایی که میگن کوروش خونخوار بوده میرن تو تلویزیون فلانی برنامه میذارن. آقا تاریخ هست آقای چمنارا، تاریخ هست. تاریخ رو شما قبول نداری؟ تاریخ هست که کوروش وقتی میره اونجا اون کسی رو که میکشه، مادر اون که حکم ملکه رو داشته دستور میده ایشون رو بکشن، خونش رو توی تشتی بریزن سرش اونجا و گفته بیا حالا اینقدر بنوش توی که خونخواری. بعدن به احترام شستن. آقا جان دوباره ببین شما رفتی تو کتاب که مال سکاهای زیر بربرهای ایرانی بودن که با کوروش دن. درسته ما در نبرد با سکاها بودیم و اینا، حالا او کردش ترک رفیق ما یعنی صدرال بله آقای میرش بله آره. یک نقاشی پیدا شده 20 سال پیش در هلند که آقا این داستان کوروش سر بریدن سرش کردن تو تش گذاشتن و فلان. آقا جان من در ویدیوی هست اونجا ما رئیس در مورد یک ساعت تو تد پروگرام داره در مورد لوحه کوروش صحبت میکنه. هر چی میگم آقا اصلا فرمایش شما هم درست، کوروش خونخوار، کوروش نمیدونم زناکار، کوروش هرچی، شما حرف درسته، ولی چی سندی که ازش باقی مانده لوحه کوروشه. این سند روی گل نوشته شده و خوانده شده. شما اینه با مگنکارتای انگلستان مقایسه بکنید. حرف من اینه.
حالا همه فکر می‌کنم من خودم جزء اون آکادمی نمیدونم مال هومر آبرامیان مال جهانی کوروش هستم. آقا اولین ایرادی که با ما گرفتن مثل بقیه که آقا ما نوشتیم به شجاع‌الدین شفاعی خورد گلگی کردیم که آقا این چه کاری بود کردیم. دوباره در مورد لایه کوروش که قانون اساسی ما اولین کشوری هستیم در دنیا که قانون اساسی داشتیم و اونم کوروشه، لایه کوروشه، یه سند قانون اساسی ماست. بسیار ممنونم. سوم بعد از شاهنامه فردوسی، این شاهنامه فردوسی آقا سند هویت ماست، سند هویت ماست، نه اینکه من گفته باشم. شما براتون 4 کوتیشن از بزرگان فرستادم، گفتم آقا اینه بذار رو صفحه تلویزیونت مردم ببینن که آقا آلتر پوپ چه گفته، نمیدونم اون نویسنده رومانی چه گفته، نویسنده آمریکایی چه گفته، نویسنده فرانسوی چه گفته. نویسنده فرانسوی میگه آقا اگه من بیام ولتر نامه ولتر با شاهنامه مقایسه بکنم، مثل این منه شما رود گنگ با نمیدونم یه دریاچه کوچیک ورسای چیز کرده باشید. آقا شاهنامه اینه، نه اینکه من گفتم، خود استاد دانشگاه ترکیه در مورد چیز ویدیوهاش هست، برید ببینید. ببینید اشکال از همه مهمتر آقا، از همه مهمتر بازنگری در اسلام و بازنگری در قرآنه. داستان قرآن راستینه که آقا حالا این قرآن، حالا ما اسمش گذاشتیم قرآن راستین، شروع کردن همونطوری که مثل شما ایراد میگیری در مورد شاهنامه. شما که این میگفتی قرآن راستین، یعنی قرآن بقیه دروغینه. آقا استغفرالله، ما که هم چرفی زدیم، ما گفتیم آقا این قرآنیست که تا زمان عثمان در جهان اسلام خوانده میشده. آقای عثمان با توطئه سلمان فارسی، اونم به خاطر حکومت کردن بر ایران، آمدن قرآن قاطی پاتیش کردن که شما الان 1400 سال قرآن میخوانید، نه اول افشه میفهمید نه آخرشه میفهمید. 10 از شما خواهش کردید که آقا الان آدم مطرح آقای آقاسیه، برو بهش بگو آقا تو بیا یه ساعت در مورد این قرآن راستین، حالا قرآن راستین چیه؟ به فارسیه و مرتب به ترتیب تاریخیه. بذارید همینجا از آقای آقاسی گله کنم که هم برای خودشون هم برای خانمشون نوشتم دعوت کردم. فقط کسی که عصبانی میشه به ما که آقا مگر شما از عثمانم بیشتر سرت میشه، یا از نمیدونم از حضرت علی یا از آقای سلمان فارس بیشتر سرت میشه که آمدی قرآن. بله در مورد این قرآنی که حضرت محمد به جا گذاشته، شما وقتی که اینه خواندید، به این شکل خواندید، آخوند خل اصلاح میکنید. الان 38 ساله یک آخوندی به نام آقای قرائتی میاد درس قرآن میده، هر روز، هر هفته، هر سال، 37 ساله. اونهایی که پای روزش نشستن ازشون بپرس که آقا علی قرآن چه فهمیدی؟ باور میکنی هیچ کدامشون چی نفهمیده؟ خب آقای چمنارو، شما یه مقداری هیجان زده شدید، اجازه بدید اولا من به شما بگم دوربینتون امروز یک تنظیمش به هم خورده و به صورت میرور نشون میده، مثلا شما قرآن راستین رو نشون میدید برعکس نوشته، بعدن با هم تنظیمش میکنیم، اون مسئله نیست. ولی بذارید چون شما استناد کردید به این چیزایی که برای من فرستادید، من نشون دوستان بدم بخونم، شما تو این یکی دو دقیقه یکم استراحت کنید. ببینید دوستان ببینید، من دیدید که همیشه میگم با شاعری و شعر و اینها مخالفم به چند دلیل. یکی این که اینا به نظر من شما را از دنیای واقعی میبرن بیرون. بله ممکنه چند دقیقه لذت ببرید که به به چه خورشیدی چه هوایی، ولی بعد که میای میبینه آقا همون خونه گرم و باد خاکی و فلان. ببینید یکی از سندهایی که آقای چمنارا برای من فرستاده، یک خانم پرنسس بیبسکو شاعر رومانیایی نوشته. تو رو خدا دقت کنید ببینید چی نوشته. نوشته آنگاه که فردوسی چشم به جهان نگشوده بود، از آن رو بود که جهان را هنوز
توان آن نبود که سرایندهی چون او به پروراند. مثل این که مادر من بگه اون موقع که این سربی دنیا نیومده بود، مثل این شعرهایی هست میگه که مادری دیگر به باید تا تو رو خدا نگاه کنید، نگاه کنید. و آقای چمنارا جالبه که با دست خودش این مدارک برای من میفرسه، نگاه کنید دورا. او را فردوسی نامیدن زیرا که به راستی فردوس بر این جایگاهش بود. آخه این چیه آقای چمنارا؟ من به آن شاعری میاندیشم که نقد عمر بر کف نهاد و جوانیش را برای پدید آوردن شاهکاری بزرگ سپری کرد. من میدانم که هشتمین بهشت جایگاه اوست. حالا من و آقای چمنارا هنوز تو بهشت اول و دوم و هفتم گیریم، این خانم ما رو برده تو هشتمین. آمریکایی‌ها اگه یه چیزی براش اینجوری بخونی میگه ای کاش از این چیزی که این کشیده بود یا از این چیزی که این خورده بود. اصلا اگه برای آمریکایی نگران هستی اون مال پاپ آرتور پاپ آمریکایی بخون. چشم، حالا میریم یکی دیگه اشو میخونیم. بذارید ببینم این سنت بون هم یکی دیگه خارجی هستن. من از نقد از آقای جنیدی نکردم، از خالدی مطلق نکردم، گفتم اینا حرف زدن. ببینید شما آخه وقتی از این و اون نقل میکنید بعد باید تحمل داشته باشید که طرف مقابلتونم بله نقل کنه. طرف مقابل کنید. شما دارید خودتان با خودتان میجنگید. بفرما بخون آقا. شما یه بار به تاریخ استناد میکنید میگید که فلانی اینو گفته، اگه بگیم خب بعد از این که کوروش این استوانه گلی رو درست کرد و شاهنامه نپر تو کوروش، کوروش اول شاهنامه رو تمام بکنیم بعد بریم در بود. خب این چیزی که شما میگید اینه، آتاتورک خطاب به محمد علی فروغی اینو میگید دیگه. سفیر اونم خواندین بد نیست. حالا صبر کنید چهار تا رو بخونید آقا. همین الان آخوندا مهمونی که میدن یه عده آدم مفتخور بلند میشن میان تو اون مهمونی ها چه چیزهایی درباره خامنه ای و خمینی و اسلام ایران و اینها میگن. آخه اینا که نمیشه بهش استناد کرد. من و شما مخصوصا چون من دو کلمه آقا آرتور پوپ بخوان، اب نداره آتاتورک نمیخوانی آرتور پوپ آمریکایی بخوان. اجازه بدید ببینم آرتور پوپ بذارید اینه شما... همه میشناسن که آرتور پوپ ایران شناس مشهور آمریکایی. اینا رو درست کردید فرستادید، من الان به دوستان نشون بدم این کامرای سه. بله حالا این آقای آرتور پوپ نوشته هیچ فردی هرگز فراگیرتر از فردوسی بر وجدان یک نژاد چیرگی نداشته است. این رزمنامه دوره‌های پراکنده را هماهنگ به هم پیوسته است و ارزش زندگی را به گونه‌ای شگفت سنجیده و به نسل‌های پی در پی پویایی بخشیده است. پس از وی ایران تا صده‌ها هرگز ایران نشد، اما فردوسی با جادوی سخن خویش توانست پیکره این کهن پهلوان زخمی را به یاد شکوه دیرینش زنده نگاه دارد تا در رستاخیزی دیگر بتواند دیو ایران ستیز را در بند کند. آرتور پوپ ایران شناس آمریکایی. خب حالا من از آقای چمنارا سوال میکنم، ایشون گفته در صده ها بعد از فردوسی ایران نشد، اما فردوسی با جادوی سخن خیش توانست پیکره این کهن پهلوان، این چه زمانیه؟ همونجا باشه استاپ. فردوسی شاهنامه را هزار سال پیش، حالا دیگه داستان چطوری رفت از خدای نامه و هر چیزا قبلا براتون گفتم درست. بعد فردوسی 200 سال بعدش سعدی میاد. شما در تمام کلیات سعدی یک ایران نمیشه، یعنی ایران فراموش میشه. حافظ میاد 400 سال بعد از فردوسی. مغول ها آمده بودن، تیمور لنگ آمده بود، اصلا ایران نابود شده بود تا کی؟ تا 500 سال پیش که شاه اسماعیل صفوی میاد. شاه اسماعیل صفوی برای سربازا شاهنامه میخونه در اردبیل، شاهنامه میخونه. یعنی چی؟ حرف آرتور پوپ اینجاست، تا صده ها این استفاده نشد.
به قول اون یکی دانشمند رفیق شما، شاهنامه کتاب قهوه‌خانه‌ایه، تو قهوه‌خانه ها خوانده میشد، به خاطری که شاهان اصلا نمیفهمیدن که این چی میگه. همونطوری که محمود غزنوی تا زمانی که مرد فردوسی نفهمید فردوسی کیه، رفته بود تا داستان چه قبلا گفتم. بله آرتور پوپ اینه میگه، برای صده های تا این که به دست شاه اسماعیل صفوی میفته و شاه اسماعیل صفوی به کمک شاهنامه سربازاشو تربیت میکنه که در مقابل عثمانی ها بیستن، که اروپا را نجات میده. اروپا نجاتش مدیون شاهنامه فردوسیه. خب بفرمایید. من فقط میخواستم ببینم چه تاریخی ما این کهن پهلوان زخمی به اصطلاح با دیو جنگید، و تاریخ شما میگید کی بوده؟ موقع صفوی ها بوده؟ ببین نه از کنم آیه سرمی، شاهنامه فردوسی، فردوسی هزار سال پیش می نویسه، هزار رقمی است که بعد از فردوسی این کتاب میمانه در نهاد ایرانی ها، همینطوری میمانه. ما مغول ها میان، بعدش تیمور لنگ میاد، حالا که تیمور لنگ و مغول ها اصلا اون جنایات اعراب در مقابل اینا روسفید میشیم، ما ترکای آسیای مرکزی میان، این ملت همینطوری میشه تا اینکه این نشانه های هویتی که فردوسی از زیر خاک در آورده بوده بیرون، رفته بوده از تاجیکستان و اون طرف ها جمع کرده بوده، آورده از پیر هرات گرفته بوده، از این طرف و اون طرف جمع کرده بوده، بعد میشه وسیله دست شاه اسماعیل صفوی که دوباره ایران زنده میشه. یعنی یک لغت ایران که اصلا از صفحه تاریخ برای 500 سال محو شده بود کاملا، دوباره زنده میشه. یه ایرانی به وجود میاد که شاه عباس کبیر ما رو میرسانه به امپراتوری گذاشت. اینا همش مدیون، نه اولا مدیون خیلی چیزا هست، شاهنامه یکی از این ارکان هویت ما هست. ممنونم از شما. شما یه چیزی رو برای من فرستادید، هدف قانون اساسی، هدف قانون اساسی حکومت پارلمانی است، یا هدف قانون اساسی حکومت پارلمانی است، چهار تا محور و اینها. من اینو دارم نشون میدم، اگه شما میخواین توضیح بدید. بله. یا براتون بخونم. در موقعی که با آقای دکتر نصر احمدی اندیشکده قانون اساسی، ایشان ناراحت شده بود، یه عده هم گفته بود آقا این در مورد قرآن صحبت میکنه، قانون اساسی حکومت پارلمانی هست. بودم بله آقا نگاه کنید، ما باید هویت خودمان اسلام ایرانی و شیعه ایرانی در ایران زنده بکنیم که بتوانیم شاهد یک قانون اساسی بشیم که دین از حکومت جدا باشه. شما نمیتوانید در کشوری که مسلمانه، در کشوری که 90 درصدش مسلمانه، 50 درصدش مسلمان نمازخانه، حالا نمیدونم 30 درصدش اصلا همونطوری که ما مسیحی های دبش دست راستی اینجا داریم، در ایران هم همچی چیزی هست. آقا این طرفدار قانون اساسی الان هزار نفر هم نیستن. شما باید برید ارکان هویت در ایران زنده بکنید، که یکی از ارکان هویت که مهمترینشه بازنگری در دین اسلامه. و بازنگری در دین اسلام شما نمیتوانید بکنید تا زمانی که قرآن به فارسی و به ترتیب تاریخی نخوانده باشید. و وقتی که قرآن به این شکل شما خواندید، متوجه میشید که آقا تمام این آخوندبازی ها، تمام این مدرسه فیضیه، مدرسه حقانیه، حجتیه، اینا همش دکانه، دکانه. هم آخوند این طرفی خلع سلاح میشه، هم آخوند اون طرفی. فرض بفرمایید یک آدم شیادی به نام صدرالاشرافی یا پیدا میشه، هفته یک جلسه در تلویزیون میهن داره نقد دین میکنه. این شیاد نمیفهمه که دشتی کار 70 سال پیش کرد، شجاع‌الدین شفا کار 30 سال پیش کرد، منتها با تحقیق. امروزه ما کامپیوتر داریم، اینترنت داریم و سرچ میکنیم. شما قرآن میارین تو کامپیوتر میذارین، میگه آقا به من بگو چند تا جهاد کجا هست، فوراً کامپیوتر با یک کلیک به شما میگه 40 تا لغت جهاد هست.
بنابراین میگه نگاه کن حالا این جهاد همش پراکنده است توی این قرآن و آقای فلانی صدرالشیاطین میاد میگه نگاه کنید قرآن همش همینه، دست ببر پا ببر نمیدونم این کاره بکن اون کاره بکن، در حالی که شما وقتی قرآن به صورت قرآن راستین به فارسی خواندین متوجه میشید قرآن دو قسمته، یه قسمتش مکیه که حضرت محمد 13 سال اینه در مکه گفته که از انجیل انجیل تره، از مثل گاتهای زردشته، یه قسمتش در مدینه است که تحت تأثیر سلمان فارس جنگی و اون میخواسته از ایران انتقام بگیره، بنابراین یک حکومت اسلامی درست میکنه اونجاست که ببرو جنگ بکن و اینا بکن. بعد متوجه میشین که قرآن دو قسمته، یکی قسمت مدنیش یه قسمت مکیشه، قسمت مکیش که 13 سال بوده اینطوریه، قسمت مدنیش بعد میبینید که در قسمت مکیش که مثل انجیله مثل مثلا قرآن خودش بالاتر از اینام هست، یعنی تمام مجموعه های تورات و انجیل و اینا رو همه جمع کرده از محمد در قسمت مکیش گذاشته، اونجا میبینید یک بار لغت جهاد آمده و معنیش یعنی کوشش، جهد یعنی کوشش کردن برای زندگی بهتر، ولی در آیات مکی مدنی معذرت میخوام که با سلمان فارس داشتن جنگ میکردن و نمیدونم میخواستن حکومت اسلام درست کنن 40 بار لغت جهاد آمده، بعد اون موقع شما متوجه میشید که آقا قرآن دو قسمتش اینه، شما در این قسمتش همش از بهشت و خوبی ها، از این قسمتش اینطوری اونطوری، بعد اون موقع میاد بازگری در اسلام میشه، این من اینه. و ما ایرانی ها به مجردی که مغلوب اعراب شدیم آمدیم با سلمان نشستن، سلمان رفت در تیسفون و تمام بزرگان ایران بهش اینه گفتن، و وقتی که سلمان فهمید که اگر بخواد اینطوری نباشه آمد به اون موقع عمر و عثمان و حضرت علی گفت آقا ما مشکل داریم، اگر بخوایم قرآن به این شکلی که معرفی کردیم بکنیم ما نمیتوانیم، باید قرآن یه طوری بکنیم که بتوانیم نیات جنگی و پیشروی خودمان درش مستدر بکنیم، بنابراین قرآن بیاییم قاطی بکنیم، سوره 10 بذاریم سوره 1، سوره بقره که باید 87 باشه بذاریم سوره 2، که یه نفر که این قرآن میخونه اگر ما ازش استفاده بکنیم استفاده جنگی مانه بکنیم، اون بابای هم که میخواد بره در مورد الرحمن و رحیمش و بسم الله شو این چیزا استفاده بکنه اونم استفاده بکنه، ولی این قرآن باید اینطوری بکنه. آمدن همه قرآن ها رو جمع کردن من جمله مصحف علی که همینه مصحف علیه، اینا رو جمع کردن همه رو نابود کردن، گفتن از حالا به بعد شما 1400 ساله باید قرآن بخونید، اینه که تو این قرآن داعش میاد، بوکو حرام میاد، القاعده میاد، هرچند مردم داد میزنن بیداد میکنن که آقا والا به پیر به پیغمبر اسلام این نیست، اسلام دین صلحه، شما برید آیات مکیشه بخونید، هیچ کس باورش نمیشه. چرا؟ چون قاطی شده، چون نمیفهمن مردم. آقای چمنارا یکی از دوستان نوشتن روی فیسبوک برای شما، چرا وقتی که من در دبستان بودم شاه و وزیر آموزش پرورش او اشعار فردوسی را در کتاب فارسی آموزش نمیدادند ناگفته نماند که اولین چیزی که نوشته بودن توانا بود هر که دانا بود. اول این کتاب من نوشتم، پشت کتاب بخونید، این کتاب روایتی مختصر از شاهنامه فردوسی و وزیر، کلاس اول دبستان کوشه راست صفحه اول کتاب درد با شعری از فردوسی شروع می شود، توانا بود هر که دانا بود. حالا دیدی شما کتابات مولی که دانه کشست آقای چمنارا، حالا دیدی من کتابای شما رو خوندم، درسم هم حفظم. خیلی ممنونم، ولی امروز شما به نظر خسته به نظر میرسی، نمیدونم چرا، چون والا خسته نیستم، ولی من خستم از این نظر که من دارم میگم که آقا بعد از 20 سال یه نفر یه جوانی پیدا شد به اسم فخرآور. اولا بذارید من که از شما کوچکتر و جوانتر هستم نصیحتی کنم به شما، چون گفتید شما نه اصلا ببینید شما چی پیش قضاوت میکنید، و چون گفتید معلمتون بهتون گفته که صحبت کردید دیگه صحبت نکنید،
به ایشون بگید که این حرف خیلی اشتباهه، دلیلش هم بهتون میگم. اگر این درست بود، آخوندا، پدر روحانی ها یه بار، دو بار، ده بار، صد بار که صحبت میکردن، 2000 سال این داستان بایبل رو برای ما نمیخوندن. دوستان هر هتلی که شما میرید یک کتاب اونجاست که اگه شب کانالایی که نگاه کردید خوب نبود اون کتاب رو باز کنید. به قول شما داستان کربلا رو 1400 سال برای ما نمیخوندن. متاسفانه باز این یک نصیحتی بوده که این معلم شما، دوست شما به شما کرده و این دنباله همون اشتباه شما بوده که این کتاب مقدس گذاشتید. اونم دیگه گفته آقا کتاب مقدس تو نوشتی، بذار بالای تاقچه برو دنبال تفریح. اینش خوشحالم که شما میخندید، امیدوارم پیوسته دلتون شاد و لبتون خندان باشه. ولی موضوع فخرآور باعث شد که ما دوباره بیاییم با بحثای محل. هنوزم که هنوز همه ای دارم بعد به فخرآور میگم. من حرف آخرم اینه که آقا فخرآور آمده یه حرفی زده برده تو کنگره، اینه گفته شما بهتر میتونید. مگه شما خودتونم نرفتید تو کنگره؟ بله منم وقتی آقای شاهزاده بعد از چیز نرفت در کنگره، 4 دفعه رفته. بله. هر برش همی بود که آقا 1 میلیارد دلار به من بدین من میرم رژیم. ببینید تفاوت من با شما همینه، من چون برای مجاهدین رفته بودم، برای همین آقای شازده البته با کنگره نرفته بودم، توی نشنال پرس کلاب رفته بودم. به این دوستان مثل آقای شهافر که خیلی اکسایدت شده بودن که یه آمریکایی یه نامه نوشته برای ایشون، به ایشون گفتم که آقا گول اینها را نخورید. اینجا من یک، حالا نمیخوام بگم، یه ماجرایی بود قبلا، یک بیزینسی بود یا ایرانی داشت با یه نفر، یک کسایی هستن دور این خدا آقای چمنارا، کاش که فیلم بردارم از اینا نشونتون بدم، دور این کنگره میچرخن. میدونم آقای، بذار من براتون داستان کارچاخ کنم. کارچاخ کن. بله بفرمایید. اصلا این مسئله اینی که فلان کانگرسمن رو نمیدونم فلان کسی که ملاقات بکنی، اصلا من کوچکترین، به خاطر اینکه سیاست آمریکا یک سیاستی است که تعیین میکنه. آقا مگه شما 5 ماه پیش یادتان نیست مردم چه خوشی میکردن این ترامپ میاد؟ یارو آمده بود، البته پاپیونو خیلی شیک و اینا، که بله وکیلای ما رفتن با وکیلای آقای ترامپ، ما وکیلش برا میکنه. آقا جان سیاست آقای ترامپ هم حتی تعیین نمیکنه. الان سیاست آمریکا اینه که میخوان 1 تریلیون اسلحه بفروشن و فروختن، قراردادش هم گرفتن. آفرین. این دیگه حالا آقا به ایران حمله، ایران هم بهش گفتن، مگه به یادتون نیست موشو گفتم آقا فشفشه کشگل کن؟ چرا میگی فشفشه؟ آقا برنامه اینه که تو فشفشت بکن آسمان، ما بریم زد فشفشه به اینا بفروشیم. تو این کاره بکن، ما این کاره میکنیم که اسلحه فروش بره. تا زمانی که این اسلحه فروش نره، مصرف نشه، این سیاست همینه. آقا جان دارم به شما میخواستم همینه بگم. بخوره باور کنید، برای من اصلا این چیزا مسئله افتخارم نیست، ولی من در سال 77، یعنی حدود 20 سال پیش اوائل چیز، ما توی یوپی بودیم، توی مید امریکا کامیتی هم بودیم. وقتی که آقای خاتمی شد، من با آقای تاماس ماینر گفتم آقا به یه هیئتی ببریم ایران. گفت آقا گود آیدیا. تلفن رو برداشت، با مدلن اولبرایت صحبت کرد، آمد شیکاگو با ما تا. ولی خود مدلن اولبرایت به من گفت وقتی میرید اونجا شما یک کلام در مورد بیزنس صحبت نکنید، به خاطر اینکه ما تمام این ایرانیایی که شما میبینید از اون رفسنجانیش بگیری، اینا همشون با ما ارتباط داره. بله. اصلا بر نقشه یه چیز دیگه است. ما اصلا ایش کاره، ما باید ایرانی ها به فکر خودمان باشیم. ما باید مجاهد، توده‌ای، سلطنت طلب، نمیدونم اینا ببینن، بیان 1 دقیقه بشینن بگن آقا مشکل این مملکت چیه؟ مشکل ما از 1150 سال پیش زمان مظفر ناصرالدین شاه یک کلمه رو نوشتند، قانون بوده. انقلاب مشروطه ما اسمش انقلاب قانون اساسی بوده. رضا شاه کبیر از ایران بیرون کردن،
جشن گرفتن مردم به خاطر قانون اساسی اجرا نکرد، شاهنشاه آریامهر این همه محبوبیت، این همه خدمت از ایران بیرونش کردن، سلسله پهلوی منقرض شد به خاطر قانون اساسی بوده. تمام این قانون اساسی مشکل اصلی مملکت ماست. آقای چمنارا اجازه بدید، اجازه بدید چون به پایان وقت رسیدیم، من از شما یه سوال کنم در رابطه با قانون اساسی. شما نظرتون در رابطه با قانون اساسی مشروطه که 1307 یا 1309 1907 نظرتون راجع به اون چیه؟ چون دکتر نصر احمدی میگه این دلیل بیچارگی ما ایرانی ها بوده که حالا من با خود نصر احمدی ساعت ها نشستم صحبت کردم، گفتم آقا خودته برای یه لحظه بذار در مورد 1906 چه چیزی بهتر از این میتوانستی تهیه بکنی. آقا خب آقا الان اگه میخوایم ببینید، الان اگه میخوایم یه چیز بهتری باشه، اینو من برای دوستانی میگم مثل آقای فواد پاشایی و دیگران، اگه میخوایم یه چیز بهتری باشه چرا بریم دنبال اون و بگیم چون این هست باید بچسبیم به همین؟ نه من دارم دوستان نصر احمدی اینه گفت، تایید کرد، گفت آقا قانون اساسی جمهوری اسلامی به مراتب بهتر از جمهوری مشروطه است. خیلی ممنون. من دارم میگم اون تاج رو سرش بود، این عمامه رو سرش گذاشته. و همین به همین دلیل من گفتم آقا قانون اساسی مشروطه رو شما بردارین، به جای کلمه شاه بنویسید ولایت فقیه. آره همینو گفتید که بعد اختیار بهتر از بیدید. بسیار ممنون آقای چمنارا. برای که حقی از شما ضایع نشده باشه، اگر باز صحبتی دارید دو سه دقیقه میکروفون در اختیار شماست، اگر نه از شما یه قولی میخوام بگیرم، چون نامه آقای دکتر واحدی رو برای شما فرستادم، اتفاقا تیمسار آریانپورم لطف کردن پاسخ دادن در یه برنامه درباره نوشته ایشون درباره قانون اساسی و رئیس سنا آقای فخرآور با هم صحبت کنیم. از اینا از علت اینکه اصلا ما آمدیم فقط یک نکته بسیار بسیار جالبی بود که تیمسار آریانپور فرموده بودن و ایشان چون واقعا مورد احترام همه ما زد جب و راست و نمیدونم بالا و پایین اونا، و او باعث شد در مورد کوروش بود که آقا کوروش در اونجا به اسم چیز نشده و من اینه به صورت ایمیلم جواب دادم خدمتشان که آقا علت اینی بوده به خاطری که ایران ما وقتی که 1400 سال پیش عرب آمدن همه چیز از بین بردن، 400 سال ما اصلا هیچی نداشت. شما نگاه که الان وضعیت کنونی ما بوده، اصلا کتاب های درسی بچه های ما رو عوض کردن. اون موقع 400 سال فردوسی آدهی بود میخواست این برد، بنابراین بلند شده از توس از باش دهش بلند شده، آدم پولداری هم بوده، سفر کرده رفته تاجیکستان، رفته هرات، خدای نامه رو در آورده، شاهنامه ابو منصوری در آورده، نمیدنم مال دقیقی برداشته آمده از توی اینا، توی خدای نامه به جای کیخسرو به جای کوروش کیخسرو. حالا اگر فردوسی میرفت بغداد میخواست مثلا تاریخ باستان ایران پیدا بکنه، مثلا فکر میکرد باید برم تیسفون و میرفت بغداد، اونجا دست خلیفه بود، خلیفه بهش میگفت نه تو اینجا که ما چیزی نداری، باید بری این از یونانیا بگیری. خب بلند میشد میرفت پلو، اون موقع کی بوده؟ پاپ بوده. پاپ میگفته که ما چیزی نداریم ولی تو باید بری این از اون سیروپیدیا نگاه بکنی. اون موقع تو شاهنامه میشه سیروس، بعد یه نفر میامده میگه اه اگه این نوشته سیروس پس کوروش کجاست؟ این چیزی بود که باعث شد که اصلا این نامه آقای بیاد. و بعدش هم دوستان دیگری جواب دادن و همه هم در تایید همین صحبت دادن که آقا فردوسی هیچ دستش نبوده، نه میخواسته رفته یه سری اسناد و مدارک از توی ایران بود و خراسان بزرگ اون قسمت شرقیش تاجیکستان و هرات و اون طرفا پیدا کرده آورده یک منظومه درست کرده. و خود فردوسی هم میگه بسیاری از این افسانه است. ما در مورد اشکانیان هیچی نمیدیم، در این کتاب فقط یک صفحه در مورد اشکانیان نوشته شده، یک صفحه. بله. در حالی که بزرگترین شاهان ما شاهان اشکانی بودن، شاهان دموکراتی بودن. فردوسی هیچی دستش نبوده، از روی هیچ آمده اینه درست کرده. شما همین سه صفحه اول این شاهنامه رو بخوانید ببینید پیدایش شاه فردوسی چطوری کرده که
800 سال بعدش مثلا داروین میاد یه چیزی صحبت میکنه که ای چربی که داروین میزنه ده. بعد میاد بیگ بنگش میگه که اول این زمین مذاب بوده. حالا چرا؟ چون اینم که نه اینکه خود فردوسی اینا رو میدونسته، همزمان بوده با بیرونی، با ابو علی سینا، با رازی، با اینا شاید رفیق نبوده ولی کتاباشون خوانده با هم بوده، بنابراین همه افکار اونها رو جمع کرده گذاشته تو فکر. بنابراین شما وقتی که این کتاب میخوانید میبینید همین دو سه چهار صفحه اولش بخوانید میبینید که آقا ممنون. حرفی که میزنه حرف بینگ بنگ میزنه، آقای چمنارا که اینطوری شد درخت اینطوری بود، بعد آدم اول کج بوده بعد راست میشه، داروین اینه گفته و اینا را کجا نه اینکه خودش اینا را تحقیق کرده، 40 سال طول کشته که این کتاب نوشته. بعد یه ادامه آمده میگه محمود غزنوی به این پول مرد حسابی، این وقتی که این شروع کرده به این کتاب نوشتن، محمود غزنوی حتی سربازم پدو سامانیان نبوده، بعدن سردار شده. وقتی که فردوسی این کتاب تمام میکنه بهش میگن آقا برو این کتابته برای که چاپ بشه، به خاطری که مثل امروز که نبوده آقای هروی یا من بیم بی کتاب ما 700 دلار بریم چاپ بکنیم، بعدش هم آقای مردم بیاد تلویزیون مردم بیاد اینا برا ما تبلیغ بکنه. اون موقع باید میرفتن به شاه میدادن، اینم رفته داره به حسنش فهمیدم نفهمیده این چیه، بعدن فهمیده اینه که بعد چطور شده این کتاب رفته تو قهوه خانه های ایران، بعد طریق قهوه خانه ها. حالا اون دوست بسیار دانشمند ما که میخواست یه مثلا فکر من عصبانی میکنه که آقا شاهنامه کتاب قهوه خانه، بله استاد محترم دکتر عزیز، شاهنامه کتاب قهوه خانه است و این قهوه خانه مردمان ایران بودن، این مردم ایران بودن که این کتاب برای ما نگه داشتن، نه شاه سلطان محمود غزنوی، مردم بودن. چرا این؟ چون داستان مردمه، داستان هویت ماست. آقای چمنارا ممنونم از شما، شکرم از وقتی که به من دادید، خواهش میکنم با امید دیدارتون و با هم در تماس باشیم. خدا حافظ شما، بدرود، خدا نگهدار.